با درود به شما بینندگان و شنوندگان عزیز. چند روزی بیشتر به انتخابات فرمایشی رژیم باقی نمونده. این روزها همه جا صحبت از تحریم انتخابات فرمایشی رژیم و عدم شرکت در این انتصاباته. به خصوص بعد از دومین مناظره نامزدهای منتخب نظام برای ریاست جمهوری، دیگه برای همه مشخص شده که از این انتصابات مهندسی شده چه کسی رئیس جمهور آینده جمهوری اسلامی خواهد شد. در رابطه با تأثیر تحریم گسترده انتخابات کنونی، از کاک شاهو حسینی، فعال سیاسی از حزب دموکرات کردستان ایران، دعوت کردیم تا با او گفتگویی داشته باشیم. درود بر شما کاک شاهو عزیز، به برنامه ما خوش آمدید. درود بر شما و سلام بر بینندگان عزیزتون. کاک شاهو، انتخابات که نمیشه گفت، بلکه انتصابات ریاست جمهوری حکومت اسلامی در پیشه. حکومت و بیت رهبری هم تصمیم گرفته بدون توجه به نظر و رأی مردم این انتصابات رو پیش ببره. اوضاع کشور رو در آستانه این انتخابات چگونه میبینید؟ و سیاست شما در قبال اون چیه؟ خدمت رو عرض کنم که این رأی‌گیری که هست یک کلاه گشادی هست که از روز اول جمهوری اسلامی ایران سر مردم ایران گذاشت. خوشبختانه ما حزب دموکرات کردستان ایران و کردستان کلاً از روز اول حاضر نشد به رژیم جمهوری اسلامی جواب بده و دائما اینو تحریم کرده. ببینید، در جمهوری اسلامی این رأی‌گیری به خاطر انتخاب کسی هست که یک اسم روش گذاشتن به نام رئیس جمهور. ببینیم رئیس جمهور چه اختیاراتی داره، چه کارهایی میتونه انجام بده. با اون سابقه ای که دیدیم و صحبتایی که رئیس جمهورهای گذشته صحبت کردن، در جمهوری اسلامی رئیس جمهور کاری نیست. اون کسی که اختیار داره، اختیاراتو داره، بیت رهبری، خامنه ای، سپاه پاسداران و شورای نگهبانه. بقیه دیگه هیچ کاری هستن. اگه میبینیم جمعی کاندید میشن و وارد این رقابت به اسلام میشن، فقط برای نزدیکی به بیت رهبری و شرکت در غنائمی هست که در اختیار بیت رهبری هست که شریک باشن در اونجا، نه به خاطر کاری که به خاطر مردم ایران انجام بدن، چون میدونن این کار از عهده اونا خارجه. ما اینو میدونیم. وقتی اینو میدونیم به این صورت، در نتیجه کل این رأی‌گیری از اول خارج از یک رأی‌گیری هست که نباید شرکت کردوش. اگر ببینیم چرا رژیم اصرار داره مردم شرکت کنن. صحبت‌های شورای نگهبان رو شنیدیم که شرکت کردن یا نکردن کار امری مهمی نیست برای ما، چون اونا میخوان بیعت بگیرن، بیعت مجدد. رژیم جمهوری اسلامی برای پوزی در خارج بدن و اعلام کنن که ما نماینده مردمان ایران هستیم، احتیاج به این سطح هست، سطحی که در جلوی صندوق‌ها بسته بشه و اینو به جامعه بین‌المللی نشون بده که من نماینده این مردم هستم. و الا صندوق و رأی‌های داخل صندوق رو خود رژیم مشخص میکنه، کسی هم نمیتونه دخالت کنه. به هر صورتی هر تعدادی رو دوست داشته باشه اعلام میکنه و هر کسی رو بخواد از صندوق بیرون میاره. خارج از این، طبق اون اختیاراتی که به آقای خامنه ای داده شده، با حکم حکومتی میتونه خودش یک نفر رو رئیس جمهور کنه، از قانون اساسی کنار بره و حکم حکومتی بده که آقای نمیدونم کی رئیس جمهور خواهد بود، تمام میشه. ولی وقتی رئیس جمهوری که هیچ اختیاراتی نداره، مردم باید یک بار برای همیشه حاضر باشن در مقابل این رژیم بیستن و به رژیم بگن نه. متاسفانه این چندین سال به اون صورتی که لازم باشه مردم جواب این نه رو ندادن.
ولی این بار تا حدودی احساس میشه که مردم حاضرن پای صندوق رأی نرن و نه بزرگ به جمهوری اسلامی بگویند. اگر جمهوری اسلامی حداقلی در این انتخابات در این رأی گیری شرکت کنند، فردا کشورهای غربی و کشورهای دموکرات دنیا که همیشه جمهوری اسلامی را برای منافع اقتصادی خودشون به عنوان یک طرف حساب کردن، کمتر حاضر میشن در با این رژیمی که پایگاه توده‌ای نداره و آینده‌ای آنچنان در نظر نداره، در نتیجه در رابطه‌شون تا حدودی جانب احتیاط رو در نظر بگیرن و در رابطه‌شون کمتر با این رژیم سر و کله بزنن. من مطمئنم رژیم جمهوری اسلامی با این وضعیتی که پیش آورده دو هدف داره. هدف اول اینه که با این وضعیتی که با این سیستمی که رأی‌گیری رو صورت میده بیاد و یک نیروی سرکوب در داخل آماده کنه که از این بعد تعدادی که موندن به عنوان کسانی که تا حدود زاویه ضعیف با رهبریت و بیت رهبری و سپاه پاسداران و شورای نگهبان داره، اینا رو کنار بزنه و اختیار تام مملکت رو در اختیار بگیره و با این وضعیت در مقابل کشورهای غربی تسلیم بشه و در مورد برجام به توافق برسه. این کار رو میکنه به خاطر اینکه اول تمام مردمان ناراضی رو سرکوب کنه و بعد یواش یواش امکانات مادی برای خودش برای کمک به اون دار و دسته ای که داره از غرب بگیره و بعد سراغ برنامه های بلند پروازانه خودش بره. من وضعیت مملکت رو خیلی خطرناک میبینم و نگرانم از آینده ایران و مطمئنم که فاجعه‌ای به بار خواهد اومد. در مورد سیاست ما که سوال کردین، سیاست ما عرض کردم در اول برای ما مشخص بوده و روز اول به خاطر اینکه جنس آخوند رو میشناختیم و از رژیم جمهوری اسلامی به عنوان یک اختراع نوظهور نگاه کردیم و شناختی روی اون نداشتیم، تحریم کردیم انتخاباتو و از اون بعد هیچ وقت در انتخابات شرکت نکردیم. خوشبختانه امروز میبینیم عده‌ای که ما رو سرزنش میکردن برای تحریم انتخابات، امروز خودشون هم به تحریم پیوستن و یواش یواش اون چیزی که ما روز اول پیش بینی میکردیم داره اکثریت مردم ایران رو فرا میگیره و ما این انتخابات این رای گیری رو مجددا تحریم میکنیم و توصیه میکنیم کسی در این رای گیری شرکت نکنه. از نظر شما تحریم فراگیر انتخابات کنونی از سوی اپوزیسیون چه تأثیری در نزدیکی نیروها در مبارزه علیه جمهوری اسلامی داره؟ اگر ببینید، من بازم اپوزیسیون رو نمیتونیم با عام به این صورت بگیم. هستن کسانی که با نام اپوزیسیون هنوز چشمی به جمهوری اسلامی دارن و انتظاری از این واژه جمهوری در حکومت اسلامی ایران دارن و فکر میکنن که راهی هست که بتونن این رژیم رو به صورت اصلاح کنن. من فکر میکنم این عده اگر شورای نگهبان در در این رئیس جمهوری شرکت نکنه و آزاد باشه کاندیداتوری، خیلی ها خودشون رو کاندید میکنن و حاضرن برن زیر عبای ولی فقیه و اقتدار سپاه پاسداران و اطلاعات سپاه پاسداران. اینجاست که میبینیم که واقعا درویی در این حرکت موجود هست. ما با جمهوری اسلامی، با ولی فقیه، با قانون اساسی جمهوری اسلامی، با این رژیمی که با هیچ وجه نمیتونه با دنیای خارج، دنیای متمدن امروزی توافق داشته باشه مخالفیم.
نه با شورای نگهبان، نه با رئیس جمهور، نه با کسان دیگه، با کلیت این نظام مخالف هستیم. در نتیجه اپوزیسیونی که این بیرو این فکر رو دارن و اینطوری حرکت میکنن، فکر میکنم زمینه ای فراهم میشه که یواش یواش با هم بشینن و چاره ای برای سرنگونی جمهوری اسلامی پیدا کنن، چون پیداست که نقاط مشترکی بیشتری هست در میان اینها. ولی بقیه اپوزیسیونی که عرض کردم به اون صورت هست، من اینو در اون خانه اپوزیسیون نمیتونم حساب کنم، اما بقیه میشه و با هم بشینن صحبت کنن و چاره برای رژیم پیدا کنن. این رژیم باید بره و موندن این رژیم باعث ویرانی بیشتر مملکت خواهد شد. چشمانداز تحولات سیاسی و فردای پس از انتخابات رو چگونه میبینید؟ بعد از این انتخابات و ریاست جمهوری حالا رئیسی یا نمیدونم هر کسی دیگه باشه، سرکوب شدید در داخل ایران شروع خواهد شد و این سرکوب ادامه خواهد داشت تا آنجایی که هیچ مخالفی و هیچ کسی که زاویه‌ای با آقای خامنه‌ای و ولی فقیه و سپاه پاسداران داشته باشه جرأت حرف زدن نداشته باشه. این وضعیتی است که من پیش بینی میکنم و این وضعیت باید سبب بشه که اپوزیسیون دیگه دست از بعضی شعارا برداره و وارد بشه، به خاطر اینکه بتونه رژیم رو کنار بزنه، سرنگونی رژیم رو تسریع کنه. این امید هست که بتونیم اپوزیسیون بتونه با هم بشینه و سمت و سوی حرکت خودش رو مشخص کنه برای سرنگونی جمهوری اسلامی و دیگه امیدی به بقایای رژیم، امیدی به اون نیروهای درون رژیم به اون صورتی که تا امروز بوده از بین خواهد رفت و این یک نویدی هست. اما از اون و نگرانی برای سرکوب در داخل جای خودش باقی است. شما از شرایط سیاهی که در آینده از طرف حکومت اعمال خواهد شد بر مردم صحبت میکنید. نقش نیروهای سیاسی، نقش نیروهای اجتماعی، نقش جنبش‌های اجتماعی و مردم رو در این زمینه چگونه میبینید؟ اینجا برمیگرده به اون نقش اپوزیسیون. بالاخره این جنبش باید رهبریتی داشته باشه، باید رهبریت وجود داشته باشه که اینا رو هدایت کنه. مردم حاضرن به خاطر اینکه از این رژیم دردمنش و جنایتکار خلاصی پیدا کنن به هر کاری دست بزنن. ولی متاسفانه میبینیم که بعضی از اپوزیسیون اینا رو همیشه به عنوان سوپاب اطمینان برای رژیم بوده و جلوگیری کرده از این مسئله. شما دیدیم در جریان جنبش سبز، جایی که همه مردم ایران به خیابان اومده بودن شعار میدادن، رهبران جنبش سبز اونجا گفتن که ما میخواییم برگردیم به اصل اطلاعی خمینی و بعضی شعارها رو که دادن گفتن این شعار ما نیست و همین باعث شد که مردم از اینا دور اینا پراکنده بشن و نتونن ادامه بدن. بعضی ها میان میگن که نباید حرکتی کرد که جمهوری اسلامی مجبور به خشونت بشه. من میپرسم یک تظاهرات مسالمت آمیز خشونت جمهوری اسلامی با رگبار مستصل جواب میده؟ دقیقا همون کاری که در مورد یک حمله مسلحانه انجام میده همون کار رو در مورد تظاهرات مسالمت آمیز اعمال میکنه. کسانی که میرن جلوی ادارات و خواستهاشون رو مطرح میکنن سرکوب میشن، زندانی میشن، بعضی رو میگیره ناپدید میشن. جمهوری اسلامی زبانی داره، زبان زور، و تا امروز این زبان برای جمهوری اسلامی موفق بوده. ما باید این زبان رو بفهمیم، اپوزیسیون باید این زبان رو بفهمه و اجازه بده که مردمان ایران یک مقاومت مدنی گسترده شروع کنن و اپوزیسیون هم
هدایتگر و هم ناظر و هم شریک باشه در این حرکت. اونجایی که لازم هست دفاع مشروع و به اینها اجازه بده. اگر دو مورد، سه مورد دفاع مشروع صورت بگیره، اون فرمانده سپاه پاسدارانی که دستور تیراندازی به تظاهر کنندگان میده، اگر یک بار یک سیلی بخوره، بقیه مطمئنن از این کار اجتناب خواهند کرد. ما باید اینو درک کنیم، مردم باید اینو ببینن و بفهمن. و ایلا دالای راما میتونه شعار بده، ولی ایران زبان جمهوری اسلامی این نیست دوستان. زبان جمهوری اسلامی زبان زوره و با زور میخواد خودشو ثابت نگه داره و تا آخر بمونه. در مورد کشورهای خارجی هم همین کارو کرده. میبینی به آشکارا گروگان میگیره و در مقابل آزادی گروگان ها امتیازاتی بیشتری میگیره. این شیوه برای جمهوری اسلامی تا امروز کاربرد داشته و ازش منفعت کرده. اینو ترک نخواهد کرد مگر اینکه زبانی مانده زبان خودش با اون زبان باش صحبت کرد. پیشنهاد شما برای نزدیکی و همکاری نیروهای سیاسی کدومه؟ ببین، همه نیروها نمیتونن با هم همکاری کنن، ولی خیلی شما میتونن در دستهای در ائتلافهای مجزا با هم باشن و نهایتا بتونن این ائتلافها به هم نزدیک بشن. شرط این مسئله اینه که برنامه محور باشی. باید یک برنامه مدون تهیه بشه و از روی اون برنامه مشخصا باید به اطلاع مردمان ایران برسه، اوکی بگیره و بعد این برنامه مشعل راه باشه برای حرکتمون. تمام نیروهایی که این برنامه رو قبول دارن و به اون پایبند هستن میتونن در این جمع باشن و رهبریت رو به دست بگیرن و بتونن یک آلترناتیو قوی در مقابل جمهوری اسلامی سازمان بدن. با شعار هیچ کاری درست نمیشه، با نه به جمهوری اسلامی کاری درست نمیشه و هر کس این نه رو گفت خودشو رهبر آلترناتیو بدونه. تا وقتی که برنامه مدونی نباشه و وضعیت موجود ایران رو نبینیم، تحلیل نکنیم که مشکلات داخل در ایران چی هست، خواسته ها کجا هست و به صورت اینو در برنامه نگنجونیم، مشکل هست که بتونیم یک آلترناتیو یا یک ائتلاف گسترده وسیع فراهم کنیم. ولی هستن نیروهایی که این برنامه رو قبول دارن و حاضرن که در نوشتن و هماهنگی کردن با این برنامه حرکت کنن. امیدوارم که این حرکت و این رأی‌گیری که امروزه در جریان هست سبب بشه که این نیروها به هم نزدیک بشن و برنامه‌شون رو ارائه بدن. بله، تحریم نقطه ای خواهد شد برای نزدیکی نیروهای سیاسی، امیدواری. دقیقا، غیر از این تحریم خودش یک بالاخره نقطه مشترکی شد برای همه و بعد نقاط مشترک قبلی هم بین تعداد بیشتری بود و این نقاط مشترک رو باید بیاییم با هم صحبت کنیم و بعضیمون از بعضی خواسته ها باید گذشت کنن و خواسته اصلی که سرنگونی جمهوری اسلامی، استقرار یک رژیم دموکراتیک که بتونه خواسته ملیت‌های داخل ایران رو تأمین کنه، خواسته فرهنگی، سیاسی، اجتماعیشون رو با هم بشینیم صحبت کنیم و اون موقع میتونیم مطمئن بشیم یا امیدوار بشیم به اینکه میتونیم رژیم جمهوری اسلامی رو سرنگون کنیم. با تشکر از شما و وقتی که در اختیارمون قرار دادید، کاکشاهو عزیز، به امید دیدارها و شنیدارهای بعدی. ممنون از شما و با سلام خدمت تمام دوستانتون و با تشکر از شما بینندگان و شنوندگان عزیز که ما رو همراهی کردید.